دو قسم انسان فلسفه مشکلات رمین کرنه که انسان د مشکلات کی مبتلا میشه، د مصائب ها کی مبتلا میشه، د سختی ها کی مبتلا میشه. دو چیز که است من روایات هم ده. یکی که شما تو که زنی من بعض اوقات بریز مو مشکل ما ایر مو دزی نگاه اگر تو کدی واقعا مشکل بریز مو آسان میشه، بریز مو سختی ها آسان میشه. بندگان مومن بعضی اوقات بعضی از گناه ها سرزد میشه از گیرشی، بعضی از مصائب ها سرزد میشه، یعنی نافرمانی های پروردگار عالم سرزد میشه و د گناه آلوده میشه. اینجا پروردگار عالم بنده خورا خوش داره چون انسان د جهالت گناه کرده و ازول به انسان که د جهالت گناه کرده خدا میدانه که د جهالت گناه مانند غذا ولی است. امی که انسان گناه کرد روح انسان را آلوده مونه. راهشی چیست؟ راهشی نیست که انسان توبه کنه و راهشی است که اما اگر اثر شی از من جسم ازی دور کنه، توبه که کد روح شکست گیر خدا این میشه که خدا شر بخشیده. لیکن اثرات وضعی ازی گناه مانند ازی که ما یک دوائی خوردم اثرات چی داره خواب آلود است، انسان من جسم شکسته. پروردگار عالم میخواد این اثرات چه از بین ببره، یک مصیبت ناجوری برش میره، یک مشکلی که است بیماری برش میره، یک مشکل اقتصادی برش که است میره. گفت میگن یگو کس هر کاری مونه یکشی دونه موشه زنی من، هر زحمت میکشه، هر کاروبار که دستش میندازه یک دونه موشه، یک دونه موشه، یکشی دونه موشه، کمایش نمونه درو. اینجا پروردگار عالم میگه که تو در فلان جاهایی که ما اطلاع دارم تو کارهای انجام دادی از گیر تو کوتاهیای دنیای مختصر بسیار مختصر از دنیا تو که از این مشکلات مقابله کنی. ما میخوایم دو دنیا تو پاک و پاکیزه و تطهیر بایی. لذا یکی از فلسفه های گناهی است که انسان در دنیا از این دنیا با تطهیر بوره، یعنی مشکلات انسان تطهیر مونه، انسان را گناه امی مشکلات پاک مونه زنی من اثرات وضعیش از بین مبره. اگر برای انسان ها مشکلات نه زنی من، برای انسان ها مصیبت ها نه انسان عزیزانی من، انسان اقدر د ناز و نعمت که است کلان چونه و د دنیا پرستی قدر مبتلا شونه دیگه او حتما در مقابل امام خود در فوج اشقیا قرار میگیره. حتما او آسایش میخواه مانند عمر سعد ملعون ولی، او مانند خولی ولی او انعام میخواه که دامن از مرا تو از طلا و نقره پور کو که ما سر حسین را اردم در خدمت یا عبیدالله ابن زیاد. چرا؟ به خاطر از اینکه او فلسفه مشکلات را کسته او ايش خبر نداره، او میگه ما در مشکلات روبرو نشنم و انسان های بدبخت در مشکلات روبرو نمیشه. لذا ما باید توجه کنیم که اگر در مشکلات مبتلا شدیم داد و فریاد از مو کس بلند نشنه. ای خدا تو چرا فقط مرد دیدی؟ چرا فقط خانواده از مرد دیدی؟ چرا تو فقط مرد رو برای مشکلات میری؟ چرا فقط برای مردم از مدر رو مشکلات رو میری؟ خدا میخواد تو رو پاک کنه زنی من. البته بی معنی که اون مشکلاتی که عمده بعضی اوقات از خاطر اعمال خود انسان آمده، از خاطر بعضی پلانینگ ها و منصوبای خود تو عمده. مثلا در مورد اقتصاد اگر یک دوی تو نموشه تو تحقیق نکدی، تو کدی اکسپرت آدم مشوره نکدی، تو تمام جوانب کار را که توجه نکدی. معنی دی که یک بیلدر است، یک ټیکه‌دار که یک خانه را که وقتی که میخواد بگیره که فلان خانه را ما دال 5 लाख डॉलर या 6 लाख डॉलर बिल्डर से दमनी ऑस्ट्रेलिया मिसाल के तौर पर ما میخوایم میره جور کن. او تمام حساب کتاب کو باید بیزنه که ما این حساب کتابار خانه کی برش خرج منوم رنگ پینتینگ کی درو منوم سامان خانه ازر کی میروم ٹی وی کی فلان میروم باتروم کی سامان ایش میروم ټایل کی ما باید بیزنوم چوب های کی ما استعمال منوم تمام ازنا के مثال के तौर पर द सेल $3 लाख के खर्चा ما باید 50,000 دیگه برای اسم بچت بمونه. لیکن اگر ای اناڈیگری کت امکان داره که $4 लाख के صاحب خانه گرفته ای $4.5 लाख خرج کنه 50,000 برش بوره. ای بیمانه که انسان بعض اوقات از خاطر نااهلی خو از خاطر اناڈیگری خود در مشکلات مبتلا مونه. اونج خدا میگه ما کار ندارم دیگه. لیکن بعض اوقات انسان ناخواسته طور پر آدم حیرانه که بابا این مشکل از کجا آمد برای اسمه. اینجی عزیزانی من سرورانی عزیز اینجی شما متوجه میشی که این سختی ها و این مشکلات که باید عمده بریزمو اینج باید متوجه باشیم، نه متوجه باشیم، متوجه باشیم که دسته های غیبی هسته. مر میخواه درو پاک کنه، مر میخواه درو تطهیر کنه، مر میخواه از اون سفر طولانی که بنا بر بعض روایت در عالم برزخ 1,00,000 سال انسان سفر مونه از اون مر میخواه خداوند متعال بچاو کنه و ما دایرکت بعد از
از قبر کی مرا خودت روح از ما دایرکت در بور در وادی السلام برسه، نه ای که ما 1,00,000 سال سفر کنم در عالم برزخ که تن و تنها در او صحراها و در او کوها.